سلام به شما. امروز میخوایم یه نگاهی بندازیم به متنی که 2 روایت خیلی متفاوت از آغاز، یعنی آغاز جهان و حیات رو کنار هم گذاشته. سلام، بله. روایت علمی و روایت دینی. دقیقاً. منبعمون بخشی از کتاب منشأ آدم نوشته سید محمد حسینی هست. میخوایم ببینیم این متن چطور این 2 داستان بزرگ رو بررسی میکنه و به خصوص روی نقاطی انگشت میگذاره که خب پر از سوالای بی‌پاسخه. درسته. نکته اصلی نویسنده هم همینه که نشون بده هر دو دیدگاه، چه علم امروز و چه آموزه‌های دینی، ابهامات زیادی دارن. خب پس موافقی با روایت علمی شروع کنیم؟ اونطور که توی این منبع اومده. عالیه، بریم سراغش. بسیار خوب. طبق متن داستان علمی از کی شروع میشه؟ حدود 13.8 میلیارد سال پیش با مهبانگ یا همون بیگ بنگ. آره، اون لحظه‌ای که جهان از یه وضعیت خیلی خاص به اسم ابرتقارن بزرگ خارج شد. یعنی وضعیتی که نیروهای اصلی فیزیک مثل گرانش و الکترومغناطیس و هسته‌ای‌ها هنوز یکی بودن؟ دقیقاً. و بعدش بنا به دلایلی که راستش هنوز کاملا مشخص نیست، این نیروها از هم جدا شدن. و متن هم خیلی روی این نامعلوم بودن تاکید داره. بله، هم جدا شدن نیروها، همین که چرا اصلا ماده یکم بیشتر از پاد ماده شد تا جهان ما شکل بگیره. میگه اینا هنوز دلایلشون چیزه، نامعلومه. بعد رسیدیم به تشکیل اتم‌ها، اول هیدروژن و بعد کم کم ستاره‌ها و کهکشان‌ها و نهایتاً منظومه شمسی خودمون و زمین، حدود 4.5 میلیارد سال پیش. زمینی که اولش خیلی داغ و خب متفاوت بوده. حتی تشکیل ماه هم گویا نتیجه برخورد بزرگ بوده. برخوردی که هنوز جزئیاتش قطعی نیست، ولی همین اتفاق باعث شد سرعت چرخش زمین کم بشه و فصل‌ها به وجود بیان. و بعدش آب. متن میگه آب مایع حدود 4.4 میلیارد سال پیش روی زمین پیدا شد. باز هم از یه منبع نامعلوم. بله، این هم یه سوال بزرگه که این همه آب از کجا اومد و اقیانوس‌ها و اتمسفر رو شکل داد. بازم بنا به دلایلی نامعلوم. جالبه، یعنی آب بود ولی حیات هنوز نبود؟ نه، یه فاصله طولانی هست. حدود 700 میلیون سال بعد، یعنی 3.7 میلیارد سال پیش، تازه اولین نشانه‌های حیات پیدا شد. کجا؟ توی اون سوپ غلیظ دریاهای اولیه که میگن. آره، اونجا مولکول‌های غیر زنده باز هم به شکلی که دقیق نمیدونیم به هم پیوستن، پروتئینا ساخته شدن و بعد اولین سلول‌ها. یعنی خود به خود به دلایل ناشناخته. متن همینو میگه. و بعدش هم باز سوال پشت سوال. چرا این سلول‌ها تصمیم به تولید مثل گرفتن؟ چرا چند سلولی شدن؟ این روند ادامه داشت تا رسیدیم به ماهی‌ها، حدود 350 میلیون سال پیش. و اینجا دیگه پای نظریه داروین و انتخاب طبیعی میاد وسط. خروج ماهی‌ها از آب، تکامل پیدا کردنشون به سمت موجودات پیچیده‌تر و در نهایت حدود 200,000 سال پیش گونه ما، یعنی هوموساپین یا انسان خردمند، که از هومو ارکتوس جدا شدیم. ولی متن اینجا هم یه نکته‌ای داره، درسته؟ بله، میگه دلیل این جهش ژنتیکی بزرگ، این تفاوت عظیم بین ما و گونه‌های قبلی هنوز مشخص نیست. بهش میگه حلقه گمشده داروین. خب این از روایت علمی و علامت سوالاش. حالا بریم سراغ روایت دوم توی این متن، یعنی داستان آفرینش دینی. جالبه که نویسنده اینجا هم همین الگو رو دنبال میکنه و روی نامعلوم ها تاکید داره. شروعش با خداست که متن میگه موجودی ناشناخته است و انگیزش هم برای خلق انسان ناشناخته است. بعد فرشتگان رو داریم که اونها هم موجودات ناشناخته از جنس نور توصیف شدن، مأمور میشن خاک بیارن. و خدا با این خاک و آب حیات ناشناخته آدم رو میسازه و بعد با دمیدن بهش جون میده. که خود این دمیدن هم محل اختلافه که یعنی چی دقیقاً؟ استعاره است یا یه کار فیزیکی؟ و بعدش هم خدا یه سری اسامی نامعلوم رو به آدم یاد میده. بعد داستان سجده نکردن شیطان میشنوید. بله، شیطان که از آتش بود و خودش رو برتر میدونست، سجده نکرد و از یه مکان نامعلوم رانده شد. و مأموریت پیدا کرد که روز قیامت که اونم تاریخ نامعلوم داره، آدم و بچه‌هاش رو فریب بده. آدم رو میفرستن بهشت که اونم مکان نامعلومه. و اونجا حوا خلق میشه به طرز نامعلومی از خود آدم. حالا از دنده چپ یا جای دیگه محل اختلافه. و بهشون گفته میشه از میوه اون درخت ممنوع نخورن. نوع درخت هم باز چیز نامعلومه. سیب بود، گندم بود.
و شیطان یه جوری باز به طرز نامعلومی وارد بهشت میشه، شاید به شکل مار. متن میگه اینم قطعی نیست. خلاصه اول هاوا رو و بعد آدم رو فریب میده، میوه رو میخورن و یهو متوجه برهنگیشون میشن. خدا هم متوجه میشه و تبعیدشون میکنه به زمین. و نویسنده اینجا چند تا سوال مطرح میکنه. مثلا چرا اصلا اون درخت اونجا بود؟ سوال خوبیه. و بعدش هم مسئله بچه‌های آدم و هاوا و ازدواجشون با هم که از نظر منطقی و اخلاقی چالش برانگیزه. خب پس با این همه نامعلوم توی هر دو روایت حرف اصلی نویسنده چیه؟ حرفش اینه که ببینید هر دو داستان، چه اونی که علم تعریف میکنه و چه اونی که دین میگه، پر از جاهای خالی و سوالای اساسیه. یعنی پر از شکافه. دقیقاً پر از شکافهای بزرگه. ولی طرفدارای هر کدوم، چه دانشمندا و چه دیندارا، اغلب انتظار دارن روایتشون رو کامل و بی‌نقص بپذیریم. و نویسنده از این نگاه انتقاد میکنه؟ بله، از چیزی که اسمش رو میذاره تقلید کورکورانه انتقاد میکنه. فرقی نمیکنه این تقلید توی دانشگاه باشه از استاد یا توی دین باشه از گذشتگان. جالبه که میگه دانشگاه‌ها و نهادهای دینی مثل کلیسا توی تحمل نکردن نظر مخالف شبیه هم شدن. آره، میگه هر دو طرف مخالفاشون رو متهم میکنن به خرافه پردازی. حتی یه کنایه تندی هم داره به تکرار کننده های نظرات بدون فکر. با اشاره به داروین میگه اینها نسل میمون هستن. چه تند. خب هدفش اینه که تلنگر بزنه. پس در نهایت این متن شما رو میذاره جلوی دوتا روایت بزرگ از آغاز و ازتون میخواد به شکاف‌های هر دو توجه کنید. دقیقاً. نمیگه کدوم درسته کدوم غلط. میگه ببینید چقدر نمیدانیم توی هر دو طرف وجود داره. و شاید مهمترین نکته همین باشه، اذعان به این ندانسته ها. شاید. و سوالی که برای شما میمونه اینه وقتی با توضیحاتی روبرو میشید که این همه نقطه مبهم دارن، چه علمی باشن چه دینی، چطور باشون برخورد میکنید؟ آیا لازمه چشمامون رو روی این شکاف‌ها ببندیم تا بتونیم یکی رو باور کنیم؟ این هم نکته‌ای برای فکر کردن. تا بررسی بعدی.